سلام به روی ماهتون، امیدوارم روز خوب، دل خوش، سلامتی شروع کرده باشین. من امروز ویدیوم یه ذره فرق میکنه به خاطر اینکه میخوام برم ماهی بخرم اول از همه، بعد بیرون میخوام چیزش کنم رو آتیش. من همیشه میگم گریل سویدیه، متاسفانه قاطی میکنم بعضی موقع، بس یه ذره فرق میکنه با ویدیوهای دیگه هم. امیدوارم که همه چی خوب پیش بره و دل خوش و سلامتی برای همه تون. عزیزان من الان دارم نزدیک میشم برم پیش این ماهی فروشه. ما همیشه ازش میخرم یه ماهی کامل، دیگه زیاد در بیاد 200 تا 220 کرونه، ولی خب بشینیم اینجا بخوریم شاید 400-500 کرون در بیاد. ولی خب من امروز دوست داشتم، هوا امروز خیلی قشنگه، خیلی هوا عالیه، گفتم خودم امروز هم توضیحی داده باشم، بخاطر اینکه من از هفته آینده ماهی فروش اینجاست، الان من میپیچم میرم اونجا باید دور بزنم، دور کامل میریم طبقه بالا. بعد یه توضیح هم برای اون یکی ویدیو هم که قراره باز بیاد به زودی، اون آبگوشته، ولی متاسفانه تو موبایلی که من فرستادم خیلی خوبه، ولی اونایی که کارای منو میکنن میگه صدا خیلی ضعیفه. خیلی ناراحت شدم برای اینکه موبایلم یه ذره خیس شد، بعد ادامه‌شو با موبایل دیگه گرفتم. متاسفانه میکروفونه فکر کنم رو اون خوب کار نکرده و خیلی صدا ضعیف در اومده، خیلی ناراحت شدم. ولی ترجمه میشه انگلیسی عربی و ادویه‌هام مینویسن برام که چه ادویه‌هایی من ریختم توش برای اونایی که تازه کارن. بعد همین دیگه گفتم یه سلامی کرده باشم، ولی تو ویدیو امروز خودم حتما هستم تا اونجایی که میتونم خوب در بیاد. امیدوارم سلامتی و دل خوش برای همه. الان ببین از این ماهی ها داره امروز، لاکس نداره، ولی من اینو خریدم ازش، میخوام بذارمش رو آتیش و یه ربع کیلو هم از بهش گفتم میگو بهم بده. ماهیاش همه تازه، ولی متاسفانه میگه چیزون لاکس ندارم، فقط همین هست مثل همیشه. آبی هم اینجا باز شده، نمیدونم تو بعد اینجا ها نیومدی، اینم اضافه شده کرد عراقه. این عدس قدیمیشه گذاشته. زانم من از حیات به که قرار ماهی و الان توش درست کنم یه ذره از همشو میگیرم. اینو ما تو این میذاریم، بعد قشنگ بعد از 10 دقیقه زغاله روشن میشه. خیلی چیز عالیه این، نمیدونم تو ایرانم حتما هست، تو ترکیه من دیدم بود. الان این مال بیرونمه، ولی خب به زودی اینجا را میذاریم و میریم طبقه بالا. این پله هسته که از هفته آینده از بالا، از ویدیوهای بالا میگیرم. اینم سیب زمینی ها آخراش دیگه. من دیروز بود یه دونه بیرون نگاه کردم، قشنگ سیب زمینی قرمز گرفته. این ماشاءالله خیلی عالی داره بزرگ میشه. من اینو میخوام بذارم رو پله بالا. اینو من فقط اینجوری، این دل بخواهیه من، چون که میخوام رو آتش بذارم فقط فلفل سیاه و نمک، هیچ چیز دیگه نمیخوام بذارم. و این تقریبا نیم ساعت 40 دقیقه هم میذارمش، برای اینکه بعدا شاید برم سر کار، نمیخوام عجله عجله بشه. امیدوارم صدام خوب باشه، برای اینکه ویدیویی که
میخواد بیاد مال آب گوشته، متاسفانه صدا خیلی ضعیف بوده، نمیدونم چرا. و من اینو نمکه رو، نمک همیشه میخوام بریزم و بعد میخوام یه مقداریم کره بذارم روش و یه مقداری نمک عادی هم میریزم. 3-4 تا من قارچ دارم، 2 تا هم پیاز میخوام بذارم بغلش. بعدن همین تیکه تیکه میریم جلو. این عزیزانم تقریبا نیم ساعت گذشته، من گذاشتم روش و اینجوری بستمش که مزه بگیره. الان اینجوری شده. الان من کم کم دیگه میبرم میذارم رو آتیش. اول با اینجاش میذارم که نسوزه. اینو عزیزان نگاه کنین چه قشنگ آتشه دیگه تمام قشنگ گرفته. من الان میریزمش و الان دیگه میذارمش کم کم. اینو من عزیزانم گذاشتمش، الان درشم میبندم یه روب اینجوری ها، بعد میام ببینم چه شکلی شده، بعد زیر روش میکنم. دیگه من گذاشتمش رو این شبکه که آسون تر زیر روش کنم. خیلی خوب داره پیش میره. میخوام یه رو اینجوری بذارمش. من آب پاشیدم روش دوباره و میخوام یه رو بمونه، درشم میبندم، یه رو به دیگه برمیگم. 10 دقیقه دیگه گذشت، من برم ببینم چه شکلی شده. نظر خودم خیلی خوب پیش میره، عالی شده. سمال همون آغاز الان یه ذره باز دوباره زیر روش میکنم. نگاه کنیم، بعد 3-4 دقیقه دیگه من میذارمش. بعد آب انار رو میریزم روش که باهاش مزه بگیره. آب انار 1-1 ایرانی. اینو عزیزانم دیگه دارم درست میشم. من بیشتر از این نمیخوام سرخ بشه. یه دستمال بذارین، همه را بذارین روش برای اینکه روغنش گرفته شه. بیشتر از این دیگه به نظر من خشک میشه، هیچ مزه ای نداره. همینقدر خوبه، ولی اولش گفتم اول که شروع کردم باید روغنش حتما حتما داغ باشه. الان من اینو گذاشتمشون روش. الان اینجا من اول از همه یه مقدار کمی من از این کرهه را گذاشتم بیرون که یه ذره آب بشه. خیلی مزه خاصی میده به ماهیه. من بعضی موقع رو سینه مرغم میریزم. بعد الان دوباره بازش میکنم و میبندمش که این مزه بگیره. بعد یه 2-3 دقیقه هم اونجوری که دوباره تاش کردم میمونه. بعد دیگه آب انار رو میریزم. اینو من عزیزانم دیگه درست شد، من گذاشتمش تاش کردم. الان دیگه ربع انار رو میریزم. ربع انارتون حتما اول یه ذره تکونش بدین، هر که البته هست سلیقه ای داره، نمیدونم چقدر، ولی من دوست دارم زیاد بریزم. ربع انار 1-1 ایرانی خیلی خوشمزه میشه تو رو ماهی، مخصوص این ماهیه. من اینو تو عراق خوردم، این ماهیه خیلی دوستش دارم. تنها چیزی که من رفتم عراق دوستش داشتم همین ماهیه بود. من و دختر بزرگم رفتیم چند سال پیش و دلمشون و غذاهاشون من خیلی خوش بود. این پارچارم فقط نمک نریختم، هیچ چیز دیگه نریختم، به همون روغنه که میگوارا درست کردم فقط نمک روشه، هیچ چیز دیگه روشنم. این دیگه آخراشه، نگاه کنین محشر شد. واقعا بوش خیلی
خوبه، امیدوارم مزهشم خوب باشه. فقط من نمک ریختم، نمک همیشگی، خیلی کمم نمک عادی میتونی بریزین. بعد فلفل سیاه خشن من ریختم و ربع انار و یه مقداری هم وسطاش کره گذاشتم که مزه بگیره، خشک نشه ماهیه. همین دیگه به نظر خودم، این دیگه بحثشه، نمیخوام بیشتر از این بپزه. الان بقیه رو میارم بغلش و تزیینش میکنم و ویدیو دیگه به پایان میبرم. اینو عزیزان من قارچارم آوردم نزدیکش که مزه خوبی میده وقتی رو آتیش آخرش. فقط خواستم یه ذره کره ریختم که مزه بگیره و میذارم با همین ماهیه با میگوا. این دیگه آخره ویدیوه. کم کم من شاید یه ذره مقدار کوتاهی هم حرف بزنم قبل از تمومش. الان عزیزانم این دیگه درست شد، آخرشه. یه چیز خیلی خیلی خوب در اومد. من فقط ربع انار آخرش ریختم، یه مقدار کمی هم کره، بعد فقط نمک ریختم و فلفل سیاه. و این ترشیامونم مال سیبای خودمه، سیب درختای خودم. به زودی دوباره میخوام یه ویدیو شاید بذارم ازش. پارسال گذاشتم، سرکه درست کردم، سرکش خیلی خوب در اومده، نه ترشه نه شیرینه، خیلی عالیه. و جای همتون خالی. مرسی از همتون برای نظرهای خوبتون و امیدوارم اونجوری که میخواین براتون پیش بره. مرسی از اونایی که نگاه میکنن و سابسکرایب میکنن، لایک میکنن، وقت میذارن. مرسی از همتون. شب خوب، روز خوب، دل خوش داشته باش.